مادر جان، مادر. حالا ما باید چطور منابع رو پیدا بکنیم؟ یعنی اینکه ما باید بدونیم که تمدن آینده، قرن آینده دقیقاً به چه مرحله‌ای خواهد رسید. پاشو برو شفیع محمد. بعد از مردنمم اصلا نیا. مامان، من غلام رسولو دیدمش، داشت میگفت اونجا دیگه چی کار داری؟ من اینجا تنها، تو هم اونجا ویلون. بیا پیشم مادر. اصلا اینطور نیست. مادر جان بهتون دروغ گفته. شما هنوز خیلی کار دارین. باید عروسی بگیرید برای هوری و شاهمیر. بچه‌شون رو ببینید. میخواید همینطوری برید؟ مادر جان، من برم به قیصر بگم عمو شفیع ازدواج هوری و شاهمیر رو قبول کردن. اومدی چی بگیری؟ همه چیو که فرستادم. بگو دیگه چیزی پیش من نداری که اومدی؟ بعدشم حوصله ندارم وایسی منو نصیحت کنی یا گفته باشم. اگرم اومدی چیزی در مورد آیندم بگی لازم نکردی، چون من اگه هیچ کاری هم نکنم آیندم تامینه. تو به فکر خودت باش. بعدم اگه اومدی از بدبختیات واسه من بگی، من حوصله‌شو ندارم اصلا. برو یه دختری رو پیدا کن که لیاقت تو داشته باشه، که بدبختیای زندگی تو بشنوه و برات اشک بریزه. دوست دارم. دوست دارم. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.